کینه دارن، اونها خوشحال میشن که زنهای خودشان در خانه ها محفوظ. زن رسول خدا صلی الله علیه و سلم با بیعقلی خود و با شیطان پرستی خود و با بیدینی خود و با جرأت کردن بر پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم و نشنیدن وصایای حضرت صلی الله علیه و سلم آمده خروج کرده بر امیرالمؤمنین علیه السلام. اگر امیرالمؤمنین علیه السلام یک کاری بکنه که در او ریزی پیغمبر باشه، در اون کار بی حرمتی رسول خدا صلی الله علیه و سلم باشه، امیرالمؤمنین علیه السلام اون کار رو میگه من انجام نمیدم، چون حرمتش به پیغمبر میگه. حرمت اولا یعنی اون حرمتی که به خاطر زن بودن پیغمبر هست و اینو ما قبول داریم، درسته؟ به خاطر اینکه زن پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم بوده، این که او را بیاد کسی به او مثلا یک حرف بی‌ناموسی بهش بزنه، خلاف عفت بزنه، یا کار به یک به عزت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر بگرده، او کاملا